سلام و درود. امروز قراره ببرمتون یه جای فوق‌العاده جالب توی شهر شانگهای. قبل از هر چیز ازتون میخوام که اگه ویدیوهای قبلی من مورد پسندتون بود حتما این ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب بکنید برای دیدن ویدیوهای بیشتر در این زمینه. این چیزی بود که همیشه من آخر ویدیوام میگفتم ولی اینطور که متوجه شدم باید اول ویدیوام بگم. پس ممنونم از دنبال کردن شما. و یه چیز دیگه که باید اضافه بکنم اینه که من مهماندار هواپیما هستم و ویدیوهای من در زمینه هوانوردی، ایرانگردی و جهانگردی هستش. پس اگه به این موضوع علاقه‌مند هستید حتما دنبال کنید. بعد از اینکه به فرودگاه بین‌المللی پودانگ شانگهای رسیدیم و مسافران پیاده شدند و کارهای مربوط به پست فلایت را انجام دادیم، یواش یواش آماده شدیم که بریم به سمت هتل جهت استراحت. از اونجایی هم که این فرودگاه یکی از شلوغ‌ترین فرودگاه‌های جهان هستش، ترافیک سنگینی داره و دائما هواپیما در حال تیک آف و لندینگ هستن به این فرودگاه. امروز اومدم شانگهای این زیبایی منحصر به فرد توی یکی از ایستگاه‌های مترو شانگهای ببینید. برم آکواریوم، یعنی بهش میگن اوشن آکواریوم خیلی بزرگی توی شانگهای هستش. خیلی تعریفش شنیدم ولی خب یعنی از هتل که اومدم برای که بیام تو مترو با یه چنین تصویر خیلی خفنی مواجه شدم. ببینید که چقدر این تابلو بزرگ هستش و همینجوری ادامه داره تا اون انتها. بسیار زیبا. بریم به سمت آکواریوم. اونقدر این بنر تبلیغاتی خلاقانه بود که واقعا روش فریز شده بودم. نمیدونستم در قراره که در آینده چه مدل تبلیغاتی روش قرار بگیره، ولی اینطور که معلوم بود پر از خلاقیت و جذابیت و البته تکنولوژی روز بود. تقریبا تو همه جای مترو از این تابلوهای خیلی خفن میبینید که برای تبلیغاتشون استفاده میکنن. فوق‌العاده است، فوق‌العاده. اینجاست که باید بگم که به شهر زیبای شانگهای خوش آمدید. برجای سر به فلک کشیده و این برج خیلی خیلی خوشگل، اورینتال پیرل تیوی تاور. پرفکت، بسیار زیبا. خب همونطور که میبینید این سه تا برج نماد شکوه عظمت چین در واقع. یکی شانگهای تاور، بلندترین برج حال حاضر چین و دومین برج بزرگ جهانه. این دوتا ورد فاینانشیال تاور و جین ماو تاور. بسیار خوشگل و زیبا. اورینتال پیرل تیوی تاور. این یکی هم که دیگه واقعا مروارید شهر شانگهای، همونطور که میبینید یه معماری فوق‌العاده منحصر به فرد و خاص داره. این عالیه. قبلا رفتم داخلش و واقعا حس جالب داره. یه بالکن هم داره که کفش شیشه است و میتونید تقریبا توی آسمون قدم بزنید. خب من رسیدم به آکواریوم اوشن یا اوشن آکواریوم شهر شانگهای. یه جای شلوغ پلوغه ولی خب یعنی تقریبا مرکز شهر محسوب میشه. این برجا رو که شما ببینید متوجه میشید که دقیقاً کجا هستیم. این هم شلوغی این منطقه است. داریم میریم داخل آکواریوم ببینیم که چه خبره. بالاخره با مشقت و شلوغی فراوان موفق شدم که این قسمت ورودی سختش رو رد بکنم. اینجا در واقع دیگه اینترنس و ورودی اصلیش هستش. آکواریوم شانگهای که به شانگهای اوشن آکواریوم هم میگن، یکی از بزرگترین و پیشرفته ترین آکواریوم های جهانه. جاذبه خیره کننده برای گردشگران و علاقه‌مندان به دنیای زیر آب محسوب میشه. یکی از طولانی ترین تونل های آکواریوم جهان رو تو خودش داره. این آکواریوم داره یه تونل زیرآبی 155 متریه که از طریق اون میتونید در میان کوسه ها و مایه‌های غول‌پیکر راه برید. البته علاوه بر کوسه ها سفره های خیلی عجیب و غریب و بزرگ هم داخلش وجود داره. این تونل به شکل نعل اسب طراحی شده و شما رو از میان چندین زیست بوم مختلف عبور میده. اوشن آکواریوم به 9 منطقه مختلف تقسیم میشه که شامل رودخانه‌های چین، جنگل‌های آمازون، قطب جنوب و آب‌های عمیق اقیانوس میشه. تو بخش منطقه چین میتونید گونه‌های نادر آبزی بومی این کشور مانند سمندر غول‌پیکر چینی رو ببینید.
میبینید، از جمله پنگوئن ها، عروس دریایی، اسب‌های دریایی، کوسه های ببری و ماهی‌های مرکب قولاسا. نمای بیرونی آکواریوم شبیه هرم‌های شیشه‌ایه که با نورپردازی شبانه جلوه فانتزی ایجاد میکنه. این آکواریوم نه تنها برای نمایش بلکه حفاظت از گونه‌های تو خطر انقراض هم فعالیت میکنه. نمایش‌های غواصی و تغذیه کوسه ها از جذابیت‌های روزانه اون هستش. توی منطقه پودون نزدیک برج مروارید شرقی قرار داره و در یکی از شلوغ‌ترین مناطق شهر شانگهای قرار گرفته. حالا برگردیم به آکواریوم و اولین تونلی که ازش گذر کردم. اولا اینکه اینجا واقعا شلوغ بود و به خاطر اینکه بتونن کراود کنترل بکنن یه سری تسمه‌هایی رو توی کریدور قرار داده بودن که مردم توی این تونل ها وای نستن و اگه قرار بودن که وایسن دائما در حال حرکت بودن که میشد اینجوری جمعیت زیاد رو کنترل کرد. واقعا متحیر کننده بود فضایی که زیرش قرار گرفته بودیم و داشتیم به سمت بالا ماهی‌های مختلف از گونه‌های مختلف رو تماشا می‌کردیم. خیلی جذاب بود، اصلا انگار که شما دقیقاً وارد اقیانوس شدی و هر لحظه ممکنه توسط یکی از این ماهی‌های غول‌پیکر طعمه بشی. ولی با این حال با وجود تمام این شلوغی‌ها آدم میتونست یه آرامشی رو احساس بکنه، انگار که دقیقاً در اعماق دریا قرار داری. اینطور که من متوجه شدم این تنها تونل آکواریوم شانگهای نبود، همینطور که میرفتیم جلوتر با تونل‌های بیشتری مواجه میشدیم که مربوط به گونه‌های دیگه‌ای بود. این تونل اولین تونلی بود که ما ازش عبور کردیم و به اندازه کافی ما رو حیرت زده کرده بود. با این حال همینطور میرفتیم جلوتر تا ببینیم قضیه از چه قرار هستش. این هم مردم چین که اومدن از آکواریوم دیدن بکنن و اونها هم مثل من تقریبا هیجان زده بودن. بعد از اینکه تونل رو رد کردیم وارد یه سالن دیگه شدیم. این ماهی که میبینی اینطور که من متوجه شدم بهش میگن چاقو ماهی پشت برهنه که همونطور که میدونید از خودش الکتریسیته تولید میکنه و میتونه کشنده باشه. بعد از گذروندن اون حال و ماهیای خطرناکش نزدیک شدم به تونل دوم. یه زاویه خیلی خوب پیدا کردم که بتونم این تونل رو بهتون نشون بدم که غالبا ماهیای کوچیک و لاک پشت ها رو میشد با ورود به این تونل گرفت. حالا من واردش نشدم، فقط دارم اینو از بیرون میگیرم. خب باز داریم میریم که از یه ورودی خیلی خفن رد بشیم. اینا منتظرن که ما از اینجا بگذریم، از ما عکس و فیلم بگیرن. ما هم دقیقا داریم همین کار رو میکنیم. بسیار زیبا و خوشگل، یه دنیای جذاب زیرابی. بریم که داشته باشیم زیرابی. واو، بسیار خوشگل. نمردیم و واسه یه بار هم که شده اره ماهی ها از نزدیک دیدم با این شیپ و شکل عجیب غریبش. نمیدونم به چه درد میخوره ولی مثل یه ابزار میمونه احتمالاً دیگه براش. ماهیایی که تا همین الان دیدیم با هم دیگه غالبا مربوط به آب شیرین هستن و امیدوار بودم که هرچی میریم جلوتر بتونم ماهی‌های آب شور رو هم ببینم، چرا که آکواریوم خب دو تا تایپ داره، ماهی‌های آب شور و ماهی‌های شیرین. البته تو تایپ خونگیش دارم میگم که یه نوع سوم هم داره که پلنت هستش، ولی خب من انتظارم این بود که هرچی میرم جلوتر با گونه‌های مختلف آکواریومی هم آشنا بشم و از نزدیک بتونم که ببینم. این ماهی هم که دارید میبینید آروانای معروفه با اون پوزه خاصشو که بهش زبون استخونی یا اژدها ماهی هم میگن. بسیار خوشگل و دوست داشتنیه، یه جورای ماهی لاکچری آب شیرین محسوب میشه دیگه. همینطور که میرفتم جلوتر به یه جایی رسیدم که دیدم مردم شلوغ کردن و برای اونجا سر دست دارن میشکنن. متوجه شدم که داخل آکواریوم یه فوک خالدار هستش که گونه‌ای در حال انقراض و نزدیکای قطب شمال زندگی میکنه و آوردن اینجا که برای دید عموم و حفاظت از این گونه نگهداری کنن ازش. خب یکی از قسمت‌های دوست داشتنی این آکواریوم هم قسمت مربوط به پنگوئنا بود که خیلی پوکر فیس و ایستا توی یه جا فریز وایساده بودن و داشتن ما رو تماشا می‌کردن. اینم در نوع خودش جالب بود. البته شو خاصی نداشت اینجا تو اون تایمی که من از اونجا عبور می‌کردم، ولی اون چیزی که جالب بود این بود که بالاخره با این گونه جانوری هم مواجه شدم از نزدیک. و اما رسیدیم به گل سرسبد اوشن آکواریوم که مربوط میشد به قسمت آکواریوم آب شور و گونه‌های مختلف و البته نورپردازی خاص مربوط به این مدل آکواریوم.
اسپاتد گاردن ایل گونه امارمای‌های باقیه که توی آب‌های گرم و کمانگ اقیانوس‌ها به ویژه تو مناطق ماسه‌ای و گلی و یا صخره‌های مرجانی زندگی میکنن. معمولا سفید یا زرد کمرنگ هستن، خال‌های سیاه کوچیک دارن، یه خال بزرگ هم تو نزدیکی سرشون دارن. این مدل مارمایی‌ها تو کف دریا حفره‌هایی حفر میکنن و بیشتر عمر خودشون رو به صورت نیمه خارج شده از این حفره‌ها میگذرونن. از پلانکتون‌ها و ذرات غذایی شناور تو آب تغذیه میکنن و به صورت گروهی زندگی میکنن. خیلی خوشگلن، یعنی کلونیشون واقعا دوست داشتنیه. در موقعی هم که احساس خطر میکنن به سرعت داخل حفره‌های خودشون عقب نشینی میکنن. خیلی کیوت و جالبن. و در مورد این گونه سوالی که مطرحه اینه که اسبای دریایی آیا ماهی هستن؟ شکل ظاهرشون که شبیه اسب هستش، بالهای کوچیکی برای شنا دارن، بدون فلس هستن و پوستشون از صفحات استخونی تشکیل شده. تنها موجوداتی هستن روی زمین که نرها باردار میشن. ماده تخم‌ها رو تو کیسه مخصوص روی شکم نر میریزه و نر اونها رو بارور رو تا زمان تولد نوزاد حمل میکنه. یه اسب دریایی نر میتونه تا 2000 نوزاد رو به دنیا بیاره. یه باله پشتی کوچولو دارن که به آهستگی شنا میکنن و از دم چسبنده خودشون استفاده میکنن. به جای تعقیب تومه معمولا به جلبک‌ها و مرجان‌ها میچسبن و منتظر غذا میمونن. هر چشم اسب دریایی میتونه به طور مستقل بچرخه و به اونا کمک میکنه همزمان شکارچی‌ها و تومه‌ها رو ببینن. اونا دندون و معده ندارن، پس باید غذای خودشون رو کامل ببلعن. روزانه 3000 میگو یا پلانکتون میخورن و چون هضم سریعی دارن تقریبا همیشه در حال غذا خوردن هستن. بسیار عاشق و وفادار هستن، چون بسیاری از گونه‌های اسب دریایی تک همسر هستن و هر روز با جفت خودشون رقص عاشقانه انجام میدن. اگه یکی از جفت‌ها بمیره اون یکی ممکنه دیگه جفت جدیدی انتخاب نکنه. برخی از اسبای دریایی هم میتونن رنگ خودشون رو تغییر بدن تا با محیط اطراف استتار کنن. عمرشون هم حدوداً 1 تا 5 ساله. یه نکته جالب در مورد ماهی‌های آبشور اینه که اگه شما میخواید یه آکواریوم آبشور توی خونه داشته باشید باید بدونید که بسیار هزینه بره، چرا که کیفیت آب و نورپردازی اون باید کاملاً کنترل بشه تا ماهی‌ها بهشون آسیبی نرسه. عروس دریایی که معرف حضورتون هست، میخوام چند تا نکته جالب در موردش بگم که یکی از قدیمی ترین موجودات زنده روی زمین هستن. حتی قبل از دایناسورها وجود داشتن. بدن اونها مغز و قلب و استخوان و حتی خون هم نداره. سیستم عصبی ساده‌ای دارن که به نور و بو واکنش نشون میدن. 95% بدنشون رو آب تشکیل داده و اگه روی خشکی بیفتن به سرعت خشک میشن. یه گونه از عروس دریایی هستش به نام توریتوپسیس دورنی، میتونن پس از بلوغ دوباره به مرحله جوانی برگردند و به نوعی جاودانه باشن. بزرگترین گونه جهان توی عروس دریایی ها 36 متر طول داشته. سلول های نماتوسیست در شاخک‌های اونها سم قوی تزریق میکنن که میتونه برای انسان بسیار دردناک و یا حتی کشنده باشه. با انقباض بدنشون آب رو به بیرون میزنن و باعث میشه که بتونن حرکت بکنن. البته بیشتر توسط جریان آب جابجا میشن. گونه‌های زیست تابشون نور آبی یا سبز ساطع میکنن که در اعماق دریا دیدنیه. گاهی هزاران عروس دریایی با هم تو آب شنا میکنن که به اون بلوم میگن. و اما یه نکته جالب این که تو سال 1991 2400 عروس دریایی رو به فضا فرستادن که در شرایط بی‌وزنی تونستن زنده بمونند و تکثیر شوند. عروسای دریایی با وجود سادگی که از عجیب‌ترین و زیباترین موجودات اقیانوسن. یکی از قشنگترین جاهایی که توی اوشن آکواریوم میشد دید همین کلونی سفره‌ماهی‌ها بود که توی یه زونی این سفره‌ماهی‌ها رو جمع کرده بودن کنار همدیگه و اونها هم انگار که داشتن پرواز میکردن. یه جوری بالبال میزدن که فقط بتونن توی آب حرکت بکنن. در نوع خودش خیلی جالب بود. این صحنه رو من هیچ جایی ندیده بودم. و اما سومین تونل داخل اوشن آکواریوم مربوط میشد به ماهی‌های وحشی مثل کوسه ماهی و البته سفره ماهی. اینجا دیگه به نظر من این تونل یعنی تونل سوم بهترین تونلی بود که دیدم، چون واقعا حیوونا وحشی تر بودن و اون دقیقا همون تونلی بود که ما منتظرش بودیم که ببینیمش. یه کوچولو ویدیو رو تایم لپس میکنم به خاطر اینکه خیلی اسلو موشن داریم حرکت میکنیم.
راجع به تونل‌های آبی آکواریوم اقیانوسی شانگهای باید بگم که یکی از خیره کننده ترین بخش‌های این مجموعه هستن که تجربه نزدیک به پیاده‌روی تو اعماق اقیانوس رو به ما میدن. طول این تونل 155 متر و رکورد جهانی رو در اختیار داره. بازدیدکننده‌ها روی یه سری نوار نقاله متحرک میستن و بدون نیاز به راه رفتن از میان تونل حرکت میکنن. این سیستم باعث میشه که بتونید بدون خستگی تمام جزئیات رو از زوایای مختلف ببینید. شیشه‌های تونل از آکریلیک ضخیم و شفاف ساخته شده که دید پانورامای 180 درجه از بالا و کنار هم را فراهم میکنه. کوسه ها و سفره‌مایی‌ها مایه‌های رنگارنگ از بالا و پایین و اطراف شما شنا میکنن. تو این تونل میتونید گونه‌های مختلف کوسه رو با دندون‌های ترسناک و سفره‌ماهی‌های عظیم و حتی مایه‌های خورشیدی اقیانوسی رو از نزدیک ببینید. برخی از این کوسه‌ها بیشتر از 3 متر طول دارن. سیستم آبی تونل موج و جریان‌های مصنوعی ایجاد میکنه تا محیطی طبیعی برای آبزیان شبیه سازی بشه. حتی تغییر نور برای شبیه سازی روز و شب هم تو اقیانوس وجود داره. بخشایی از تونل که به زیستگاه‌های خاص اختصاص دارن مثل تونل کوسه‌ها، تونل رنگین کمانی با ماهی‌های گرمسیری، تونل آب‌های عمیق با موجودات عجیب اعماق دریا. دیواره‌های تونل از آکریلیک با ضخامت 10 سانتی متر ساخته شده که تحمل فشار هزاران تن آب رو دارن. خوبی این شیشه‌ها اینه که مشاهده بدون اعوجاج رو ممکن میکنه. برخی از قسمت‌ها طوری طراحی شدن که سقف تونل کاملا زیر آب به نظر میرسه و حس ایستادن تو کف اقیانوس رو القا میکنه. بسیار برای عکاسی مناسبه. نورپردازی آبی و حرکت ماهی‌ها فرصت‌های بی‌نظیری رو برای عکاسی ایجاد میکنن. بسیاری از بازدیدکنندگان این تونل رو یکی از زیباترین مکان‌های اینستاگرامی شانگهای میدونن. سفرمون به اوشن اکواریوم شانگهای به اتمام رسید. روز دیگه در به خروج داریم خارج میشیم. مرسی از توجهتون. لایک و سابسکرایب یادتون نره. جای بیشتری رو قراره تو شانگهای اکسپلور بکنیم با هم دیگه. به امید دیدار. بعد از اینکه بازدیدم از اوشن آکواریوم به اتمام رسید، باید سریع برمیگشتم. مترو رو انتخاب کردم برای برگشتن به هتل. این منطقه‌ای که دارید می‌بینید اسمش منطقه پودانگ شانگهای هستش با برج‌های سر به فلک کشیده شانگهای تاور. همینطور که می‌بینید ایشون شانگهای تاور هستن. فاینانشیال تاور و جین مال تاور در وسط قرار داره. و در نهایت بعد از یه استراحت کوچیکی تو هتل برگشتیم به سمت فرودگاه که برگردیم تهران. مسافرت من به شانگهای اینجا تموم نمیشه. من باز هم برمیگردم و جای بیشتری رو توی این شهر اکسپلور خواهم کرد. خیلی خوشحال میشم که من رو دنبال بکنید و ویدیوهای مربوط به گشت و گذار و سفرهام رو در یوتیوب تماشا بکنید. ممنونم ازتون. امیدوارم تو همه عرصه‌های زندگیتون موفق باشید. خدا نگهدارتون.